خیلی آقا تسبیح مهمه. من دلیل مهم بودنش رو حالا میگم، گوش بدید. بذارید اول اهمیتش رو بگم که اونقدر تسبیح مهمه که وقتی حضرت یونس خطا کرد، گناه نکرد، پیغمبره، ترک اولا کرد، قومش رو رها کرد، قرآن میفرماید اگه تسبیح نمی کرد تا آخر، تا قیامت تو شکم ماهی میموند. فلولا انه من المسبحین. چه تسبیح میکرد یونس؟ تسبیح یونس چی بوده که علمای ما هم سفارش میکنن روزی یه بار حداقل، خدا رحمت کنه ملا قلی همدانی، به شاگرداش میگفت روزی یه بار یه سجده برید، هر چقدر حال دارید این تسبیح حضرت یونس رو بگید. لا اله الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. لا اله. خیلی عجیبه، خدا میگه اگر مسبح نبود، یعنی این تسبیح رو نمی کرد، للبس فی بطنه، تو شکم ماهی میموند. این تسبیح چیه که اینقدر مهمه؟ شاید شما تا حالا روش دقت نکرده باشید. چیه که تو نماز اولش سبحان الله، تو رکوع، تو سجده به پیغمبر 16 مرتبه. حضرت یونس با تسبیح نجات پیدا کرد. حضرت سلیمان خب خیلی قدرت داشته، پادشاه بوده، پیامبر بوده، همه چیز در اختیارش. رد میشد از یه جایی، یه عابدی از کوه اومد پایین و سلیمان رو دید، گفت ها همه چیز که داری خدا به دنیا داده، به قدرت داده، به پیامبری داده. همچین نمیخوام بگم روی حسادت، روی تعجب، سلیمان چی کم داری؟ ببین خدا همه چی، چه کبکبه‌ای، چه دبدبه‌ای، جن در اختیارت، باد در اختیارت، حیوان در اختیارت، گیاه در اختیارت، سوار بر مرکب، این ورد لشکر، اون طرفت لشکر، چی کم داری؟ عجیبه، جواب قشنگی داد. این جواب رو شیخ طوسی در امالی آورده، گفت لتسبیحتون فی صحیفة المؤمن خیر مما اعطی آل داوود. یه سبحان الله تو پروندم نوشته بشه از تمام این حکومت و قدرت و شوکت بالاتره. حالا نگو یه الحمدلله، نگو یه لا اله الا الله، لتسبیحتون. چیه موضوع تسبیح که خدا چند تا سوره رو، ما تو قرآن داریم سوره هایی که با حمد شروع شده، الحمدلله، ولی کمتر از تسبیحه. ما تو قرآن داریم به پیغمبر میگه حمد کن، استغفار کن، توکل کن، عبادت کن، ولی هیچ کدام به تعداد تسبیح نیامده. حضرت عیسی پیامبر بزرگ الهی 30 سالگی دعوتش رو شروع کرد. خب بچم که بود، البته تو گهواره گفت من پیغمبرم، انی عبدالله آتانی الکتاب، ولی 30 سالگی شروع. همچی که اومد دعوت رو شروع کنه، شیطان اومد جلوش. این روایت هم تو منابع اومده. گفت عیسی مردم رو به کی میخوای دعوت کنی؟ به خودت دعوت کن، تو که پدر نداری. خب خودت خدایی، تو که اگه بشر باشه معلومه باباش کیه، تو خدایی، مگه تو چی کم داری؟ تو خلق نمی کنی مگه؟ تو داری خودت میگی اخلق لکم من الطین، با گل پرنده درست میکنی، به پرواز در میاری. مگه مرده زنده نمی کنی؟ مگه مریض خوب، تو چی کم داری؟ مرده که زنده میکنی، خالق که هستی، یحیی و یمیت، اخلق لکم. تو اومدین حضرت عیسی رو تون شیطان، انبیا هم شیطان سراغشون می اومده، منتها مهارش میکرده. رسول خدا فرمود شیطان سراغ منم میاد، منتها من مهارش کردم. هر طرفی اومد حضرت عیسی بره، شیطان اومد جلوش. این قصه رو اگه گوش بدید، وقت اهمیت سبحان الله روشن میشه. هر طرفی اومد جلوش،
نوشتن عیسی دید ول نمیکنه، یه مرتبه شروع کرد گفت سبحان الله سبحان الله سبحان الله. شیطان دور شد دور شد دور شد. حالا چرا سبحان الله یعنی چی که اینقدر مهمه؟ اساره مکتب انبیا تسبیحه، مقدم بر تحمید و تهلیل تسبیحه، زیربنای تمام اعتقادات فکری ما تسبیحه. مگه تسبیح چیه؟ سبحان الله چه اهمیتی داره که از هر جلسه رسول خدا بلند میشد میگفت؟ سبحان الله چه اهمیتی داره که پیغمبر توی حوادث، توی قضایای سخت، تو روایات داره سبحان الله میگفت؟ سبحان الله چه معنایی داره که به ما خدا تو قرآن هی میگه فسبحوه بکرتن و اصیلا، صبح بگید شب بگید همش بگید سبحو، سبح به پیغمبر دستور میده. حالا رسیدیم سر مطلب. سبحان الله یعنی خدا منزهه، نقص نداره، عیب نداره، سوء ظن نباید بهش بورزی. ببینید چی میگم آقا، ما خیلی همون خدا رو قبول داریم، یعنی هممون قبول داریم، ولی گاهی از اوقات نادانسته یه عیبی رو به خدا نسبت میدیم. مثلا میگیم ببین خدا فرق گذاشته، به فلانی پول داد به ما نداد، این عیبه، این یعنی بدگمانی به خدا. نه بابا، خدا دیگه دعای ما رو، دعا پولدارا رو مستجاب، دعا فقرا رو مستجاب نمیکنه. همین میشه ضد سبحان الله، یعنی یه عیب. ضد سبحان الله کیه؟ ضد تسبیح یک، اونه که میگه خدا شریک داره، مثل مسیحی ها برای خدا شریک قائل. ضد تسبیح کیه؟ اونه که عرض میکنم خدا رو یه ویژگیشو انکار کنه. مثلا قرآن میگه یهود میگفتن ید الله مغلوله، دستا خدا بسته است، خدا ما رو آفریده و ول کرده، خودمون تو سر کله هم میزنیم دیگه، خدا به ما کاری نداره. قرآن میگه این حرف غلطه، کل یومن هو فی شأن، خدا هر روز توجه داره به شما، کاری برای شما انجام میده. اگر کسی شریک قائل شد ضد تسبیحه، اگر کسی خدا رو محدود کرد ضد تسبیحه، اگر کسی العیاذ بالله به خدا العیاذ بالله گفت تو اینجا اشتباه کردی. کی حرف زد آقا؟ کی زد؟ شیطان. شیطان که نگفت من خدا رو قبول ندارم، شیطان خدا رو قبول داره، 6000 سالم عبادت کرد، قیامت هم قبول داره، چون به خدا گفت تا روز قیامت بهم وقت بده. پس چی رو قبول نداشت شیطان؟ گفت خدایا اینی که به من میگی به آدم سجده کن، العیاذ بالله تو اشتباه میکنی، من از آدم بالاترم. چرا؟ یعنی تسلیم خدا نبود. حالا دیدید چرا تسبیح مهمه؟ اگر کسی خدا رو محدود کنه، اگر کسی به خدا سوء ظن بورزه، اگر کسی نسبت به قضا و قدر الهی، نسبت به تقدیر الهی، اینا همه ضد تسبیحه. لذا زیاد بگید سبحان الله سبحان الله که دلتونم این توش جا بیفته. تسبیح زیاد بگید لا اله الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. یه نکته عرض کنم، ائمه ما یه جاهایی که جای تعجبم بود سبحان الله میگفتن. مثلا میگم شما میبینی خدا به یک کسی پول داد و ماشین خرید و بچه دار شد و زندگی خوشی، یه مرتبه میشنوی آقا یک تصادف کرد ماشین و زندگی و همش از بین رفت. تو ذهنت نیاد خدایا تو که میخواستی اینو ببری چرا زن بهش دادی، چرا بچه همینجا فوراً تا میشنوی یه حادثه های اینطوری بگو سبحان الله سبحان الله. یعنی هر کجا تو ذهنت میخواد خلجان پیدا بشه، شک، تردید. دیدی بعضی مردم میگه، یه آقای دیروز میگه آقا چرا خدا امام زمان رو نمیفرسته، پس برای کی نگه داشته؟
گفتم بگو سبحان الله. مگه تو برای خدا خط میکشی، نشان میکشی؟ ببینید جنازه معاذ بن جبل رو گذاشتن تو قبر، فرمانده اسلام، فرشته ها تو تشییع جنازه شرکت کرده، پیغمبر خدا تو قبر رفته، فرشته ها تو تشییع جنازه، کسی بیان اهل بهشته. ولی رسول خدا یه وقت متوجه شد فشار قبر معاذ رو گرفت. معاذ فرمانده اهل نماز، فرشته در تشییع جنازش اومده با این عظمت، لذا دیدن پیغمبر کنار قبر هی میگه سبحان الله سبحان الله. یعنی تو جاهایی که تعجب آدم برانگیخته میشه، چرا معاذ، چرا این خانواده، چرا این جوون؟ مثلا عرض میکنم و 3 ماه ازدواج کرده، تصادف میکنه از دنیا میره، آدم به ذهنش میاد خدایا این اتفاق 3 ماه قبل میافتاد که این دختر مردم اسیر نکنه، زن اینا تو ذهن آدم میاد گاهی. سبحان الله. خدا میفرماید خدا رو تسبیح کنید.